برای بافت این سر اسپایدرمن از قلاب شماره 2.5 استفاده میکنم. شما میتونید بخواید یه مقداری بزرگتر بشه از قلاب شماره 3 هم استفاده کنید. نخم هم نخ یان آرت جینز هستش. میام در ابتدای کار یه حلقه جادویی و یک زنجیره میزنم. داخل این حلقه جادویی رو ما باید با 6 تا پایه کوتاه پر کنیم. پس 1 2 3 4 5 و 6. نخ رو میکشم و میام به اولین پایه. اینجا ما دیگه بس نمیزنیم، میخوایم دور بزنیم، پس من از یک مارکر استفاده میکنم. میام حالا داخل هر پایه ما 2 تا میبافیم، یعنی در واقع افزایش انجام میدیم. 6 تای ما تبدیل میشه به 12 تا. این الان یک پایه، دوباره داخل پایه، این میشه دومی. دوباره میرم داخل پایه بعدی، یک پایه، 2 پایه بعدی، پایه سوم، یک پایه، 2 پایه تا انتها. خب من تا انتها بافتم، به رج 3 میرسم. میام پایه اول رو یه دونه میبافم و مارکر رو میذارم. پایه دوم رو 2 تا میبافم، 1 و 2. دوباره پایه بعد رو یه دونه میبافم، پایه بعدی رو 2 تا. به همین ترتیب تا انتها. پس یه پایه تک، پایه بعدی 2 تا افزایش داریم تا انتهای کار. به انتهای رج رسیدم. اگر درست انجام داده باشید انتهای کارتون 2 تا با 2 تا افزایش در یک پایه تموم میشه. رج 4 میام حالا این بار 2 تا میبافم، 2 تا پایه کوتاه میبافم و روی پایه بعدی 2 تا میبافم، 1 و 2. دوباره 2 تا پایه به صورت تک میبافم، پایه بعدی افزایش و 2 تا میبافم. پس 2 تا به صورت تکی میبافم، بعدی افزایش 2 تا میبافم. خب به انتهای رج 4 رسیدم. حالا از رج 5 تا رج 8 تا انتهای رج 8 ما فقط ساده بافی میکنیم، یعنی روی هر پایه من فقط یک پایه میزنم. پس رج 5 تا انتهای رج 8 فقط ساده بافی میکنم به این شکل. پس میبافم، برمیگردم. خب من ساده بافیم رو انجام دادم. ببینید الان 8 رج شد. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. رج 9 رو حالا باید کم بکنیم. میام 2 تا به صورت تک میبافم، 1. دوباره مارکر رو میذارم، این 1 2. 2 تای بعدی رو به این شکل، ببینید به حالت ژورنالی، میتونید به این شکل هم بگیرید و کم بکنید. حالا 3 تا دارید و کم بکنید، ولی به صورت ژورنالی قشنگتر میشه. یعنی من میام از این گندمی، یه قسمت جلو داره یه قسمت پشت، من قسمت جلو رو به این شکل، این 1 و این 2 به این حالت میگیرم، از جفتش عبور میدم و بعد یه پایه کوتاه. دوباره 2 تای بعدی رو به صورت تک میبافم، 2 تای بعدی رو کم میکنم، به این شکل قسمت جلو رو 2 تا رو میگیرم، عبورش میدم و پایه کوتاه. دوباره 2 تای بعدی رو تک میبافم، به همین ترتیب ادامه میدم. به انتهای رج 9 رسیدم. حالا میخوام رج 10 رو شروع بکنم. آخریش هم با کم کردن تموم میشه.
این بار یه دونه میبافم و بعد کم میکنم. در واقع در این رج 9 تعداد دانه های ما به 12 تا میرسه. ببینید 1 میرم روی دوتای بعدی از جلو میگیرم به این شکل و کم میکنم. دوباره یه دونه تک میبافم، دوتای بعدی رو به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره یه دونه تک به این ترتیب تا انتها میبافم. خب قبل از اینکه رج 11 رو شروع بکنیم، این سر اسپایدرمن و سر این عروسک رو با الیاف پر کنید. به این شکل گردی خاصی بهش بدید. حالا مارکر رو برمی‌دارم. در رج 11 میام 4 تا پایه رو به صورت تک میبافم. پس 1 2 3 و 4. دوتای بعد رو به این حالت میگیرم و یکی میکنم. پس دوتا یکی داریم. دوباره 4 تا به صورت تک. 1 2 3 و 4 و دوتای بعد به صورت دوتا یکی. رج 12 روی هر پایه ما یک پایه می بافیم. پس به این حالت ساده بافی انجام میدیم. من می بافم برمیگردم. خب حالا الان در رج 13 بعد از ساده بافی میام یک پایه رو به صورت تک می بافم. مارکر رو میذارم. و بعدی رو دوتا می بافم. دوتا رو که میخوام ببافم باز به حالت ژورنالی می بافم. یعنی میام فقط از گندمی قسمت جلو رو میگیرم و دوبار می بافمش. این 1 این 2. حالا میرم پایه بعدی رو به صورت تک می بافم. حالا بعدی رو میام دوتا می بافم. پایه قسمت جلوی گندمی رو میگیرم و دوبار می بافم. در رج 13 تعداد دونه های ما به 15 تا میرسه. خب من تا انتها بافتم. حالا از رج 14 تا رج 16 فقط ساده بافی انجام میدیم. یعنی روی هر پایه من یک پایه می بافم. الان این پایه اولم. شروع میکنم به ساده بافی. پس از رج 14 تا رج 16 روی هر پایه من یک پایه می بافم. می بافم برمیگردم. خب من این 15 تا دونه رو بافتم از رج 14 تا رج 16. حالا میخوایم تعویض رنگ انجام بدیم. مارکر رو برمیدارم. میام برای رج 17 و 18 میام به این شکل میگیرم و حالا برای یکی شدنش رنگ سرمه‌ای رو به این شکل وارد میکنم. نخ رو یه مقداری میکشم. دیگه با نخ قرمز کاری نداریم، کاتش میکنیم. حالا میام از اینجا باید شروع کنم به بافت ساده بافی با این رنگ سرمه‌ای رج 17 و 18 یعنی دو رج ما ساده بافی میکنیم. من این نخ قرمز رو کات میکنم و این قسمت رو به این شکل یه دو دور گره میزنم که جهت محکم کاری کارم.
گره میزنم برمیگردم. خب حالا میام روی پایه های بعدی به این شکل میبافم، نخارم که گره زدم، پشت کار به این شکل پنهان میکنم. پس دو رج ساده بافی، همین 15 تا دونه. خب من ساده بافیم رو انجام دادم، میرسم به رج 19. در رج 19 من میام 3 تا رو به صورت تکی میبافم. پس 1 2 مارکر رو هم میذارم، 3 روی بعدی 2 تا یکی میکنم، یعنی 2 تا پایه رو باز دوباره از قسمت جلو میگیرم به این شکل، 2 تا پایه بعد رو و به این حالت یکی میکنم. دوباره میرم روی بعدی 3 تا پایه رو میبافم به صورت تک، 2 تای بعدی رو یکی میکنم. در این رج تعداد پایه های ما به 15 تا میرسه، معذرت میخوام 12 تا میرسه. پس داریم کم میکنیم، از 15 تا 12 تا میشه. و در ضمن من داخل این بدنش رو هم از الیاف پر کردم، اینم فراموش نشه. اگر کار رو درست انجام داده باشید در انتهای کار باید با 2 تا یکی کار تموم بشه. به این حالت. حالا برای رج 20 میام این 12 تا رو تبدیل به 6 تا میکنم، یعنی 2 تا با هم میگیرم و یکی میکنم به این شکل. دوباره قسمت جلوی گندمی رو میگیرم، این میشه 1. میام دوباره بعدی به این شکل میگیرم، میشه 2. دوباره بعدی میشه 3. به این ترتیب میبافم و تبدیل به 6 تاش میکنم. خب بعد از اینکه تبدیل به 6 تا شد یه مقدار از نخ رو قیچی بکنید داخل سوزن و حالا از این قسمت اولی ببینید به حالت زیگزاگ به این شکل این گندمی میام قسمت جلو رو میگیرم، قسمت جلوه از قسمت جلو گرفتم، حالا میام به این شکل، این میشه 2. حالا میام به این شکل 3، به این حالت 4، این قسمت میشه 5 و این هم میشه 6. حالا نخ میکشم به این حالت، یه گره میزنم جهت محکم کاری کارم، گره رو میزنم. بعد از زدن گره میام از این قسمت انتهایی کار سوزن رو وارد میکنم به این شکل و در میارم بیرون. دوباره میام به این حالت و میکشم بیرون و نخم رو کات میکنم. بریم برای دست و پای اسپایدرمن. برای پای اسپایدرمن من میام دوباره یه حلقه جادویی و داخل این حلقه جادویی رو ما باید با 6 تا پایه کوتاه پر کنیم. پس یه تک زنجیره میرم داخل، این میشه 1 پایه، این میشه 2 3 4 5 و 6. نخ رو میکشم میام به اولین پایه، دوباره میخوام دور بزنم، مارکر رو میذارم رج 2. رج 2 داخل هر پایه 1 پایه، یعنی 6 تای ما تبدیل به 12 تا میشه. میام روی هر کدوم
یک پایه میبافم، دو پایه میبافم، یک پایه تبدیل به دو پایه میشه. من به انتهای رج 2 رسیدم، دو تام رو بافتم و به 12 تا رسید. حالا میخوام رج 3 رو شروع بکنم. رج 3 باید 5 بار 2 تا یکی انجام بدیم، یعنی به این شکل 2 تا میگیرم و به این حالت یکی میکنم. مارکر رو هم میذارم. 5 بار باید این 2 تا یکی رو انجام بدیم. میام روی 2 تا پایه بعدی به این شکل میگیرم و 2 تا یکی میکنم. دوباره میرم 2 تای بعدی، این میشه سومی. 2 بار دیگه این کار رو انجام میدم. ببینید در واقع ما 10 تا دونمون تبدیل به 5 تا شد و این قسمت هم ببینید این الان یکیمون شد، اینجا میشه یه پایه به صورت تک، این هم یک پایه به صورت تک. پس 2 تا یکی انجام میدیم، 2 تای آخر رو به صورت تک میبافیم و تعداد دونه های ما به 5 تا میرسه. به این 10 تای ما میشه 5 تا، 2 تا هم که به صورت تکی بافتیم میشه 7 تا. حالا از رج 4 تا رج 7 تا انتهای رج 7 فقط ساده بافی، یعنی روی این 7 تا پایه رو ما به صورت تک میبافیم. پس از رج 4 تا انتهای رج 7 فقط این 7 تا رو به صورت ساده میبافم. خب ببینید من تا رج 7 بافتم، با الیاف داخلش رو پر کردم. اون دوتایی رو که به صورت ساده بافتیم ببینید یه مقداری به این پای اسپایدرمن شکل میده. حالا دوباره برای رج 8 ما باید تعویض رنگ انجام بدیم. پس میام دوباره با نخ سرمه‌ای میام اینجا رو میگیرم به این حالت، نخ رو میکشم بیرون و این قسمت رو یکی میکنم. مارکر رو میذارم، دوباره نخ رو گره میزنم، قرمز رو کات میکنم. خب حالا 5 تا پایه رو به صورت ساده میبافم. 1 درجه 8، این میشه 2، بعدی میشه 3، این میشه 4 و این قسمت هم میشه 5. دو تای بعد رو حالا یکی میکنم، یعنی 7 تا دونه من تبدیل به 6 تا دونه میشه. این نخ دیگه نمیاد، میام به این شکل میبافم. رج 9 و 10 فقط ساده بافی، یعنی روی هر پایه یک پایه، 6 تا پایه دارم، 6 تا پایه رو میبافم. میبافم دو رج برمیگردم. خب ببینید من دو رج رو بافتم، باز یه مقداری از الیاف پر کردم، الیافم که به این شکل هستش، داخلش رو پر کردم. حالا میام به اولین پایه به این شکل یک بست میزنم، نخم رو میکشم برای دوختن پاش به بدنش. باید به این شکل ما 2 تا ببافیم. من این 2 تا رو به این شکل بافتم. حالا بریم برای بافت دستش. برای بافت دستش هم من میام یک حلقه جادویی میزنم، یه تک زنجیره، 3 تا پایه کوتاه داخلش میبافم. 1
2 و 3. نخم رو میکشم و میام به این شکل به اولین پایه کوتاه یه مقداری، چون 3 تا دونه است یه کوچولو باید صبوری به خرج بدیم. میام مارکرم رو میذارم، همین اولی رو تبدیل به 2 تا میکنم، یعنی داخلش 2 تا میبافم. پس این شد 1، بعدی میشه 2. روی بعدی یه دونه میبافم، پس روی پایه دوم در واقع تکی میبافم، 1 پایه. ما درجه 2 میخوایم پایه همون رو تبدیل به 5 تا بکنیم، به این شکل. و بعدی 2 تا. حالا رج 3 تا رج انتهای رج 5 ما فقط این 5 تا رو ساده بافی میکنیم. ببینید یه مقداری به این شکل با دستتون بگیرید که بیاد بیرون به این حالت. پس میام روی هر پایه 1 پایه میبافم. این الان میشه رج 3. 5 تا رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. دوباره میرم رج 4 رو شروع میکنم. پس تا انتهای رج 5 من به این شکل میبافم. دوباره من 5 رج رو بافتم، میام از رج 6 تا رج 8 فقط ساده بافی انجام میدیم و تعویض رنگ. میام این قسمت به این شکل میگیرم، به این حالت میارم بیرون و نخ سرمه‌ای رو میذارم داخلش و دوباره شروع میکنم به بافته پایه ها. این قسمت رو گره میزنم، دوباره این 5 تا رو رج 6 7 و 8 به این شکل میبافم. خب ببینید من 2 رج رو بافتم و بعد دوباره مثل قسمت پا اومدم بستم زدم و نخم رو کشیدم. حالا این قسمت رو ببینید، من این پا رو ببینید به این شکل اومدم اتصال دادم به این پله شدن این قسمتی که روی کارمون هستش. اومدیم تعویض رنگ انجام دادیم. من اومدم این پا رو به این شکل اینجا قرار دادم و این قسمت پا رو هم اینجا که تعویض رنگ انجام دادیم آوردم این قسمت که پشت کار باشه. حالا باید با استفاده از نخ و سوزن این قسمت رو بدوزم و این گندمی ها رو از 2 طرف هم با هم بگیرم و این اتصال رو اینجا بزنم. اتصال رو که به اینجا زدم ببینید از اینجا میشمرم 1 2 3 4 5 6 7 و 8. میام روی 8می هم به این شکل میذارم اینجا، ببینید به این حالت میذارم و دوباره این قسمت رو هم میدوزم به این شکل پاش اتصال رو انجام میدم. پس این قسمت رو من انجام میدم، میدوزم، برمیگردم. خب ببینید دستش هم دوخت دستش هم میای به موازات همین پا از این قسمت دستش هم به این شکل با نخ و سوزن در این راستا میدوزم. خب ببینید من دستاشو بافتم، یعنی دوختم به این شکل قسمت پشت کار. حالا میخوایم این قسمت روش طرح عنکبوت بندازیم. میایم این قسمت رو این قسمت قرمز رو میبینید، ببینید به این شکل 1 2 میام این وسط سنجاقو میذارم که یعنی سوزن باید از این قسمت بره وارد بشه.
میام اینجا، از اینجا به این شکل میگیرم، میام داخل این قسمت، نخم رو وارد میکنم و به این شکل میکشم بیرون. حالا با پنس یا با یه میله ظریف من این گره رو میدم داخل، برمیگردم. حالا میام از این قسمت به این شکل وارد میشم، میام از اینجا به این حالت خارج میشم. ببینید اینجا الان یه دونه، اینجا هم یه دونه، میام بیرون. به این شکل. دوباره میام به این حالت، میام دوباره این وسط به این شکل میگیرم و دوباره میام اینجا و میام این قسمت. دوباره این بار حالا میام از اینجا وسط میرم این قسمت. دقیقاً قرینه قسمتی که این یکی تار عنکبوت رو گذاشتیم. دوباره میام از اینجا میام این قسمت. دوباره میام اینجا و از این قسمت میام یه تیکه کوچولو بالا. ببینم کنم اینجا بهتره. دوباره میام، الان این دستاش با این پاش جمع بشه، این قسمت شکمش معلوم میشه. دوباره میام اینجا اول میام وسط، بعد میام این قسمت. دوباره میام این وسط و دوباره میرم این قسمت بالا. به این شکل. حالا میام اینجا، نخ رو به این حالت عبور میدم، یه گره میزنم و نخم رو میکشم. اینجا سفتش میکنم. دوباره میام این قسمت، از اینجا میارمش بیرون. بچه گره خوردن، گره رو باز کنم و به این شکل از پشت میام قیچی میزنم. و نخ رو به کمک پنس و یا یه
میل نازک میزنم داخل و به این شکل میشه. حالا بریم تارای روی صورتش رو انجام بدیم. برای بافت این قسمت تارش ببینید از این قسمت ابتدای کار ما سوزن رو میذاریم. این قسمت وسط رو میگم 1 2 3 4 5 6 میام این قسمت اولی رو میذارم که این قسمت وسط کارمون میشه. حالا از اینجا به این قسمت میشمرم 1 2 3 4 5 میام روی اینجا، روی پنجمی میام این سوزن رو میذارم. از این برم به همین شکل ببینید 1 این قسمتی که سوزن تگرد رو گذاشتم 1 2 3 4 5 میام اینجا این رو به این حالت میذارم. میام از اینجا حالا که اینو گذاشتم میام از اینجا میشمرم 1 2 3 ببینید 1 2 3 میام سوزن رو در این راستا قرار میدم به این شکل. دوباره میام میشمرم 1 1 2 3 دوباره سوزن رو میذارم. دوباره 1 2 3 سوزن رو میذارم. دوباره میام حالا این سمت میام اینجا دوباره میشمرم 1 2 3 میام این قسمت رو میذارم. دوباره 1 2 میام روی سومی. دوباره اینجا 1 2 روی سومی. به این شکل میذاریم که بتونیم این تارش رو روی این قسمت ما بدوزیم. ببینید من نخم رو 1 لا کردم، یعنی ظریف‌تر از نخی که باید ببافم رو بدوزم رو انتخاب کردم. میام از اینجا به این شکل میام از روی این سوزن تگرد وسط به این حالت میگیرم و به این شکل استارت کارمون از این قسمت میخورم. نخ رو دوباره داخل این قسمت فرو میکنم که مشخص نشه. حالا از اینجا به این قسمت بعد به این قسمت دوباره به این شکل ما باید تار رو بدوزیم. میام اینجا به این حالت میام این قسمت نخ رو وارد میکنم و از اینجا میام بیرون. پس این دوتا نخ رو دوتا سوزن رو در میارم. نخ رو از این دوتا عبورش میدم و حالا میکشمش بیرون. ببینید به این حالت. حالا دوباره باید برگردم اینجا. میام از اینجا میرم این داخل. دوباره میام از اینجا میرم این قسمت. و دوباره سوزن رو در میارم. و میکشم بیرون. دوباره میام اینجا و میرم داخل این یکی. دوباره میام اینجا و میرم داخل این قسمت. دوباره میام
دوباره میام از اینجا میرم وسط این قسمت، پشت سرش، چون از پشت سر هم باید ما دوخت رو انجام بدیم، برای همین نخ رو باید بیشتر برداریم. ببینید به این شکل. حالا میام از اینجا میرم حالا این قسمت، دوباره میام بیرون، اینجا میشه مرکز کارم. از قسمت پشت میام دور تا دور خطوط رو به هم وصل میکنم. دوباره میرم این قسمت. دوباره میام اینجا و میرم داخل بعدی. دوباره میام اینجا میرم وسط. به این ترتیب هی دور میذارم، اینجاها رو میدوزم تا باز برگردم بهتون بگم چیکار کنیم. خب ببینید من پشت سرش رو بافتم به این شکل و حالا باید این قسمت خطوط رو دور تا دور اجرا بکنیم. میام اینجا و از این قسمت میام بیرون. دوباره از اینجا میرم این وسط. به این ترتیب دور میزنم. دوباره میام از اینجا میرم این قسمت. به همین ترتیب دور میزنم. برای بافت چشمش میام یه حلقه جادویی، داخل این حلقه جادویی رو من با 5 تا پای کوتاه پر میکنم. پس یه تک زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5. یه تک زنجیره میزنم و 2 تا پایه بلند همین داخل زنجیره میزنم. 1 و 2. نخم رو میکشم و میام به اولین پایه کوتاه، بستم رو به این شکل میزنم. یه زنجیره میزنم و نخم رو یه مقداری بلندتر برمیدارم برای دوخته کارم. یکی دیگه به این شکل من باید ببافم. خب ببینید من یه طرف رو دوختم. داخل این قسمت ما باید این رو به این شکل قرار بدیم. ببینید حالا میام این نخرم بردم داخل، میام از اینجا یه دونه میگیرم، میام از اینجا عبورش میدم به حالت زیگزاگ. حالا از این داخلش در میارم بیرون. دوباره بعدی رو به این شکل میگیرم و از این گندمی عبورش میدم. دوباره میام از این قسمت به این شکل میگیرم زیگزاگی
دوباره میام اینجا به این حالت میگیرم و از گندمی عبورش میدم. دوباره بعدی به این شکل زیگزاگ، دوباره بعدی، میام به این شکل میگیرم و دوباره از این گندمی باید عبورش بدم. دوباره از این قسمت نخ کنم و حالا این قسمت رو به این شکل میگیرم و از اینجا عبورش میدم و میام از اینجا به این شکل از زیر کار به این حالت و بعد قیچش میکنم. حالا باید دور چشم رو ما درستش بکنیم. دور چشم رو با مشکی یه مقداری دور بزنیم و پرش بکنیم. خب ببینید میام از اینجا به این شکل میگیرم نخ رو ببرم تو. حالا باید دور بزنیم. میام اینجا به این شکل این قسمت رو میگیرم و نخ رو عبورش میدم. دوباره میام اینجا به این شکل میگیرم، دوباره میام این قسمت و نخ رو عبور میدم. دوباره میام اینجا نخ رو عبور میدم. دوباره میام این قسمت و نخ رو عبورش میدم به این شکل. حالا میام این نخ رو از این قسمت به این حالت میگیرم یه گره میزنم و از اینجا نخ رو عبورش میدم. یه حاله‌ای برای این قسمت چشمش ایجاد شد. حالا این قسمت رو هم میدوزم برمیگردم. خب ببینید این کار دور تو دورش رو هم انجام دادم. حالا میخوایم بندش رو ببافیم. یه مقدار از نخ رو جا میذارم برای دوختن و 40 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 تا 40 تا. خب من 40 تا زنجیره زدم. میام به 10 تا زنجیره اول. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. میام به این شکل طناب رو ببافیم. به این حالت بس میزنم و باز نخم رو میکشم برای دوختن.
حالا میام این قسمت زنجیره رو سوزن میکنم بهتون نشون میدم. حالا این قسمت زنجیر رو میام از اینجا به این شکل وارد میکنم برای دستش و از این سمتم به این حالت میگیرم. دوباره از همینجا دوباره میام اینجا به این شکل نخو محکم میکنم. حالا میام از این قسمت زنجیره یه گره میزنم میام اینجا به این شکل درش میارم بیرون و قیچی میکنم. ببینید برای پاشم این قسمت طناب رو من نخ کردم، دوباره مثل دستش میدوزم و کار ما تموم میشه.